بسم الله الرحمن الرحیم. موضوع بحث درباره تاریخ آل یهود بود در صدر اسلام و این موضوع را در زیر از این موضوع که دشمن شناسی یا مو دشمن شناس باید باشی. اگر مو تاریخ اسلام را توخ کنی و سازش های آل یهود را توخ کنی، امروز مو مسئله فلسطین را، مسئله حزب الله را و مسئله مقاومت را و مزاحمتی که حسن نصرالله کدک و اسماعیل هنیه کدک و پیروکارهای علی علیه السلام در فرنت لاین قرار داره متوجه میشی و از سیاست ریزه علمدار روت و زراتون مبور میشی و او مقصد و او حیاتی که مقصد حیاتی که خداوند متعال مو شمور جور کده ورمو هم متوجه میشی. شما توقین درباره از او هدف والا مانند بزرگوار حسن نصرالله که تمام شیر قبول داشت، عرب ها شیر قبول داشت، مسلمان ها شیر قبول داشت و یک فردی بود که ذره برابر منیشی یکو خامی یا نقص کسته یا نقص نبودک. لذا ای بزرگوار مقصد حیات خو فهمیده بود و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. یعبدون یعنی امو عبادت را به معنی یا عبودیت را به معنای وسیعی متوجه شده بود. امروز بحثی که ما در خدمت شما متوجه میشین که در امی زمانم آل یهود که در صدر اسلام کده بود، امی زمانم در انجام داده رایی است و او دخالت در حکومت دینی و نفوذ در حکومت رسول خدا، خصوصا بعد از شهادت رسول خدا. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با بینش و او بصیرت یا او آگاهی یا او پیشبینیایی که مد نظر داشت از لحاظ حالات و حالات مسلمین بسیاری از کارها را انجام داد و در مختلف جاها اتمام حجت کرد برای امت خو و تا ستونهای دین، باوندری دین یا حد و حدود دین او که است پابرجا بمونه و مضبوط بمونه. لذا در مختلف حالات برنامه ریزی کرد و رسول خدا در سه جبهه یا در سه مشکل روبرویشی که بود که دزو مواجه بود، یعنی مقابله مکدر. و یک جبهه شرک بود که اونها به طور کلی اسلام را قبول نداشتن و یک جبهه نفاق بود که تعدادش البته و قضیات نبود، لیکن خب به هر حال رسول خدا کد نفاق کد منافقت ها یا کد منافق ها هم روبرو بود. و سیمنه جبهه و سیمنه جبهه باطل که قرار گرفته بود رسول خدا او یهود بود، امی یهودیا بود. وقتی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بسیاری از کارها را و بسیاری از زمینه ها را آماده مونه برای پذیرش ولایت علی علیه السلام که مشکلات هم امی ولایت و جانشینی رسول خدا بعد از وفات ازی بزرگوار و بعد از شهادت ازی بزرگوار محوریت قرار گرفت و مشکلات ایجاد کرد برای امت اسلامی و امت رسول خدا. لذا وقتی که مو تاریخ را انالایز منی بعد از حادثه یعنی وفات رسول خدا به طور خاص یک حوادثی که رونما شد، پلانینگ ها شده بود، برنامه ریزی شده بود، پروگرامینگ که است جور شده بود که باید دمنی حکومت اینها وارد شونه و امو حکومت را امور شده دیست خو بگره چی دایرکت چی این دایرکت. این مسئله را شما باید توجه داشته باشه که این زمانم آل یهود در مختلف سیکولار ممالک در مختلف اسلامی ممالک اینها این دایرکت امور حکومتی را در دست خو گرفته. در صدر اسلام هم امیتر بود. نکته ای که میخواستم ایرم در خدمت شما بگم، امو نحوه جنگ رسول خدا با یهودیا نشون میده که سرسختترین دشمن امی یهود بوده. یعنی امو روش رسول خدا، روش کار رسول خدا، جنگهای رسول خدا که از یهودیا نشان میده که رسول خدا هم متوجه بود که سرسختترین دشمن امی آل یهود است و یهودیا هست که باید از اینا مسلمان ها باید هوشیار باید باشه. لذا وقتی که در زمان خو رسول خدا بزرگوار زنده بود و یک روز آمد یاران خو و بعضی افرادها که کنار شیشته بود گفته که شما وجب به وجب، یعنی ذره ذره شما
باز مورین امو روش های گذشته را پیروی مونین، فالو مونین اونها را و منی از اونها که است شمولیت اختیار مونین. اطرافیاش گفت یا رسول الله معنای منظور شما می یهود و نصارا هست. رسول خدا در قار مثلا نمیتر گفت پس کی واقعا نمی یهود و نصارا هست که شما بعد از وفات ازمه، بعد از شهادت ازمه، بعد از رحلت ازمه شما دوباره مورین طرف ازینه. و واقعا ما توق منی که وقتی بنی امیه که خلافت ظاهری را گرفتک و دیگه علی علیه السلام را محق شد که غصب کرد، امو روش های یهودی و روش های الیهود را اینها انتخاب کردن و اختیار کردن و برای مسلمان ها تا امروز را مشکلات کسته ایجاد کرد. از این محترم ما در خدمت شما قبلا هم گفته بودم که این یهودیا از طریق بنی امیه و حتی ای را بگم که بنی امیه هیچ تعلق شکت بنی هاشم نبود که قبلا ما در خدمت شما گفتم و اینها امو تقریبا اگر بعدا انشاءالله موگی که اینها امو یهود بودن و اینها بسیار در هوشیاری آمدن امو دستگاه حکومتی را در دست خود گرفتک و روایات را جعل کردن و احادیث را جعل کردن، یعنی احادیث نقلی را تقلبی را جعل کردن، نوشته کردن من کتاب ها و حتی امروز وهابیه، بعضی وهابیه معاویه را کاتب وحی موگه و معاویه که او ضربه را دین اسلام را زد زباد بنی عباس هم زده بود، لیکن معاویه که ابتدایی از حکومت بنی امیه را پیشتگ زباد بنی مروان ابن حکم آمدک و دیگر اولادهای زنا اینها اسلام را بسیار کست ضربه زدک و در حقیقت پس پشت از امو یهود بود و یهودیا بودک و اینها در منی حکومت مداخلت کردن و بسیار تأثیر گذار بود. لذا امروز که ما گفتگو کردی مختصر اویی بود که بعد از رسول خدا بسیار پلانینگ شده، برنامه شده، یعنی برنامه ریزی شده، پروگرامینگ شده، حوادث هایی که رونما شد مطابق همزی پروگرامینگ بود از طرف یهودیا و آل یهود و همو سردمدارایشی و همو بزرگایشی و اینها منی حکومت اسلامی آمد و امروز هم یهودیا ای کار درو انجام داده رئی است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.